اگر فکر میکنید خیابونای مشهد بعد از تاریک شدن هوا آروم میشن، شاید این ویدئو نظرتون رو عوض کنه. چون جایی که امشب داریم قدم میزنیم، وقتی هوا تاریک میشه تازه حال هوای واقعی خودش رو نشون میده. امشب با هم وارد یکی از شناخته شده ترین مسیرهای مشهد میشیم، جایی که چهره متفاوتی از این شهر رو به نمایش میذاره. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید. سلام رفقا، چطورین؟ امیدوارم حال دلتون عالی باشه. خیلی خوشحالم که دوباره با هم هستیم و قراره چند دقیقه‌ای کنار هم قدم بزنیم. امشب قراره با هم توی وکیل آباد مشهد قدم بزنیم، جایی که شبها حال هوای خاص خودش رو داره. ولی یه چیزی هست که از همون اول توجه منو جلب کرد. اینکه بعد از غروب آفتاب انگار وکیل آباد کم کم تبدیل میشه به محل قرار نسل جوون یا همون نسل زد مشهد. جوانهایی که دست دسته با دوستاشون راه میرن، صحبت میکنن، میخندن و هر کدوم انگار داستان خودشون رو دارن. یکی دیگه از چیزهایی که توی این مسیر خیلی به چشم میاد تعداد زیاد کافه هاست. برای همین شاید عجیب نباشه که بخش زیادی از رفت آمد شبانه اینجا به همین کافه ها ختم میشه. من امشب میخوام شما رو با خودم ببرم وسط همین فضا. پس اگه آماده هستین با هم قدم بزنیم و ببینیم این پیاده روی چه چیزای جالبی برامون داره.
سالن ما
خب کم کم به پایان این پیاده روی شبانه تو وکیل آباد مشهد داریم نزدیک میشیم. خیلی ممنون که تا آخر این پیاده روی کنار من بودید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد خوشحال میشم کانال رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن از من حمایت کنید. این حمایت شما واقعا انگیزه میده که پیاده روی های بیشتری براتون ضبط کنم. فعلا مراقب خودتون باشید. امیدوارم خیلی زود توی یه پیاده روی دیگه دوباره همدیگه رو ببینیم. تا اون موقع خدا نگهدار. ندیده باشه.